یه نکته جالب توی این کمپرسور، ببینید ما تو کمپرسور پیستونی این قضیه تو اسکرال ها هم هست، توی اسکرو هم هست، تو همه کمپرسورها، بیشتر مدل های کمپرسورها. ببینید تو کمپرسور پیستونی در قسمت خروجی نگاه کنید، دیسچارج اومده جمع میشه، میخواد از اینجا خارج بشه. یه قطعه ای دادیم تو اکثر کمپرسورهای پیستونی توی ظرفیت بالاها، این رو داریم. خب این قطعه هستش. خب ببینیم این روش مشخصات داره یا نداره. این مدل نداره، معمولا مارک شرکت هاندروی امریکا هستش. ببینید زمانی که فشار دیسچارج ما بالا میره، مثلا میره بالای 400 پی اس آی، فشار طراحی دارن اینا، معمولا بین فشار 400 تا 450 پی اس آی. یه تفلون، یه فنره که توی فشار ثابتی طراحی شده عمل میکنه. فشار دیسچارج رو از اینجا میزنه به قسمت ساکشن. پس یعنی اینجا مرز کم فشار و پرفشار هست، این داخل اینطوری فشار یک سره میشه، ساکشن و دیسچارج قاطی میکنه. به طور تجربی بهتون میگم یه چیزی هول و هوش از هر 200 کمپرسوری که ما باز میکنیم یکی از این قطعه ها خراب میشه. پس باید بهش دقت بکنیم. تو اسکروها کمتره، اما تو اونها هم ما میبینیم. توی اسکروها به طور تقریبی از هر 200 تا 300 کمپرسوری که باز میکنیم این قطعه باید عوض بشه. راه تست این قطعه چی هستش؟ اینو بذارین یه آلن یا یه پیشگوشتی بذارین روش، فشار بدید. فشار که میدید میره رو به پایین. وقتی که فشار برمیداریم فنر برمیگردونه. راه تستش این هستش.